ایران من، چطور می شود این همه درد را دید و هنوز دوستت داشت؟ اما ما همینیم، با تمام خستگی ها باز هم دلمان به نامت می تپد. این خاک هنوز امید دارد، چون مردمش هنوز ایستادند. ایران من، اسم تو که می آید چیزی در دل آدم آرام می لرزد. انگار دلم برای چیزی تنگ می شود که هنوز هم کنارم هست، اما زخمی، خسته و محتاج یک نفس عمیق. این سرزمین خانه ماست، با تمام کوه‌هایی که شاهد گریه های من بودند، با تمام خیابان‌هایی که زیر قدم‌های من خاطره ساختند. ایران شبیه مادری است که لبخند می‌زند، اما چشم‌هایش حکایت هزار درد ناگفته دارد. و ما همان بچه‌هایی هستیم که هر چقدر دور شویم باز دلمان برای آغوشش می‌لرزد. این روزها شاید سخت گذشته باشد، شاید خیابان‌هایت خسته باشند و دل مردمت پر از سکوت، اما زیر همین سکوت امیدی آرام می جوشد، امیدی که هیچ کس نمیتواند خاموشش کند. ایران من شاید امروز خسته باشد، اما هنوز نفس میکشد، هنوز میجنگد، هنوز میخواهد دوباره زیبا شود. باور دارم تو دوباره بلند میشوی، دوباره میدرخشی، دوباره زیبا میشوی، چون هنوز در دل همین مردم نور هست، امید هست و عشق به تو هیچ وقت نمیمیرد و عشق تو هیچ وقت نمیمیرد.